اوایل مارچ 2003 پلیس پکن گزارشی دریافت کرد که نزدیک رود یونگینگ یه جسد کشف شده. وقتی مامورا به کرایم سین رسیدن، با یه صحنه وحشتناک روبرو شدن. قربانی یه مرد بود که به طرز وحشیانه‌ای مورد حمله با چاقو قرار گرفته بود. اما چیزی که این قتل رو وحشتناک‌تر می‌کرد این بود که داستان همین یه قتل نبود. طی چند ماه اخیر این پنجمین مردی بود که با همین روش به قتل رسیده بود. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های واقعی و هیجان انگیز علاقه دارید، میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی ویدیو جدید میذارم داغ ازش مطلع شید. پرونده امروز همونطوری که توی اینترو اشاره کردیم در چین پکن در جریانه و ما گفتیم که پلیس یک جسدی پیدا کرده که در واقع اولین باری نبود که با این مدل قتل روبرو می‌شدن، یعنی با یه سری قتل‌های سریالی روبرو هستن. فقط یک هفته بعد از پیدا شدن جسد پنجم، جسد ششم رو هم پلیس پیدا کرد. حالا داستان چی بوده اونو میخوام واسهتون تعریف کنم. یه روز یه مادری از پسرش خبر نداشته، چند روز بیخبر بوده، خیلی نگران بوده، میره در خونه بچهش رو میزنه به امید اینکه خب شاید مریض شده، سرما خورده، چند روز افتاده تو خونه و برای همین من ازش هیچ خبری ندارم و جواب منو نمیده. مادرش کلید یدک داشته و چند بار در خونه رو میزنه، باز هم کسی درو پاسخ نمیده. با اون کلیدی که داشته درو باز میکنه و به محض ورود به خونه پسرش با وحشتناکترین صحنه عمرش روبرو میشه. You know real nightmare. پسرش دست و پا بسته روی زمین افتاده بود و مشخص بود که چندین و چند روزه که به قتل رسیده، به خاطر اینکه جسدش در حال پوسیدن بود. و این تنها چیزی نیست که مادر رو شاک کرده بود. چیز وحشتناکتر این بود که بدن پسرش تکه تکه شده بود، یه قسمت‌هایی از بدنش جدا شده بود و اندام جنسیش هم قطع شده بود. حالا این کرایم سین وحشتناک رو داشته باشید، می‌خوایم یکم برگردیم به عقب. بچه‌ها من به خودم حال دادم، برای خودم آب میوه ریختم و تمام مدت استرس دارم دستم بخوره بهش بریزه. خلاصه تا آخر ویدیو انتظار این صحنه رو داشته باشید که من گند بزنم و دستم بخوره این آب میوه بریزه. anyway گفتیم میخوایم بریم عقب‌تر، یعنی میخوایم بریم سراغ اولین قتل که توی جنوبری اتفاق افتاده بود. اولین قربانی یک آقای 33 ساله‌ای بود که پلیس بهش میگفت وانگ. بدنش رو توی آپارتمان خودش پیدا میکنن و روی بدنش پر از جای چاقو بود. اکثر این جاهای چاقو تو کمرش بود و مثل بقیه قربانی‌ها اندام جنسیشو بریده بودن و انداخته بودن کجا؟ وسط زباله‌های کنار ساختمون. یه حالتی که انگار قاتل از پنجره اندام جنسی این آقا رو پرت کرده پایین و افتاده توی آشغالا که کنار آپارتمانش بوده. چند روز بعد قتل دوم اتفاق افتاد، قتل یک آقای 27 ساله‌ای به اسم لیو هم قتل خیلی وحشتناکی براش اتفاق افتاده بود و قبل از مرگ یک عالمه یکی شکنجهش کرده بود، حالا یکی یا چند نفر. بدنش با طناب بسته شده بود، مثل باندیج پلیایی که توی رول پلی و BDSM و اینا میبندن، یه همچین حالتی بسته شده بود دست و پاش. برهنه بود، روی بدنش کلی جای سوختگی، بریدگی‌های سطحی و جای ضربه‌های عمیق چاقو بود. اندام جنسی لیو هم بریده شده بود، اما میفهمن که قاتل برای اینکه کامل به قتل برسونتش گلوش رو بریده، یعنی در اثر این بریدگی گلو از دنیا رفته و تمام این شکنجه ها رو تحمل کرده. حالا بریم سراغ قتل سوم که حتی وحشیانه تر از قتل اول و دومه. این باری آقای 29 ساله‌ای به اسم لوین که اون هم توی خونش به قتل رسیده بود. لوین هم روی بدنش کلی جای چاقو بود، اما این بار قاتل یک قدم وحشیانه تر رفته بود جلو و یک کار وحشتناکتری رو میخواست انجام بده. سعی کرده بود که سر لوین رو از بدنش جدا کنه، اما به دلایل نامعلوم موفق نشده بود یا استاپ کرده بود و نیمه کاره ول کرده بود این کارو. یعنی بدن لوین سرش به بدنش جوری چسبیده بود که انگار سر داشت جدا میشد ولی هنوز جدا نشده بود. احتمالاً دیده جدا کردن سر از بدن خیلی سخت‌تر از اون چیزیه که تصورشو میکرده و بیخیالش شده. اما جسد ششم که فکر می‌کردن آخرین قربانیه، در واقع چهارمین نفری بود که کشته شده بود. این یکی جسد متعلق به یک مرد 30 ساله بود که بهش جینگای میگفتن. اونم با طناب بسته شده بود مثل موردهای قبلی و مثل یک قربانی شکنجه واقعی بدنش پر از جای سیگار، بریدگی‌های ریز، جای شلاق و کبودی‌های ناشی از ضربه بود. در نهایت چند تا ضربه مرگبار به بدنش زدن و اندام جنسیش رو هم بریدن.
پلیس هنوز داشت با صحنه‌های وحشیانه قتل‌های قبلی دست و پنجه نرم می‌کرد و هنوز نتونسته بود اون کرایم سینزی که دیدن رو هضم کنن که یه جسد دیگه اوایل مارچ پیدا شد. این بار جسد قربانی توی یک دستشویی عمومی مردونه کشف شده بود. مقتول مرد 25 ساله بود به اسم تونگن که چندین ضربه چاقو بهش خورده بود. اما چیزی که این قتل رو متفاوت کرده بود این بود که برخلاف بقیه قتل‌ها بدنش دست نخورده مونده بود، ولی خشونت ضربه‌های چاقو وحشتناک بود. یعنی چی؟ یعنی میخوام بگم نه خبری از اون باندیج کردنا بود، نه خبری از بریدن اندام جنسیش و یا حتی سوختگی‌های با سیگار و اینا، اما خب تعداد ضربه های چاقویی که به بدنش خورده بود خیلی زیاد بود. و اما آخرین قربانی یک آقای 21 ساله‌ای بود به اسم پونال که توی یه پارکی کنار رودخونه پیدا شد. تا اینجای کار که ما داریم قتل ها رو بررسی میکنیم همه قتل ها واقعا بیرحمانه و دیوانه وارن، اما یه سری چیزا وقتی توی پزشکی قانونی بررسی میشه وحشتناکتر هم میشه. مثل چی؟ پزشک میفهمه 3 تا از قربانی ها موقعی که قاتل داشته، حالا قاتل یا قاتلین، اندام جنسیشون رو قطع میکرده هنوز زنده بودن. پلیس پکن تو این پرونده نمیخواد ما رو هرس بده و از همون اول قتلا رو به هم ربط داده بود. همه اجساد نشونه های مشترکی داشتن و بعد از 2 تا قتل اول کاملا مشخص بود که این قتل ها، این کار یه قاتل سریالیه که یه امضای خاص داره. اما چیزی که باعث شد این پرونده خیلی حساس بشه یه حقیقت عجیب بود. اونم این که بعد از تحقیقات پلیس میفهمه هر 6 قربانی همجنسگرا بودن و این موضوعی بود که قرار بود کار پلیس رو خیلی پیچیده تر کنه، مخصوصا توی چین. ببینید توی چین، حتی توی شهر مدرنی مثل پکن، آدما معمولاً علنی درباره گرایش جنسیشون صحبت نمی‌کنن. این یعنی خیلی از دوستان و خانواده قربانی ها اصلا نمیدونستن که این قربانی، این عزیزمون، بچه‌مون، همسرمون، برادرمون، همکارمون گیه. و برای همین هم ما اصلا عکسی از قربانی ها نداریم، به خاطر اینکه منتشر نکردن، به خاطر اینکه رسوایی میدونن. و واقعا من به اینجای پرونده رسیدم اینجوری بودم که shame on you, shame on you, shame on you, shame on all of you. و اینا قربانیان و شما خجالت میکشید از اینکه اخبارش پابلیک شه، به خاطر اینکه مثلا بگی پسر من که مرده گی بوده و این بده. حالا از کجا فهمیدن که همه این قربانی ها گی هستن؟ تمام قربانی ها به چند تا بار خاص توی شهر میرفتن، یه پاتوق خاصی داشتن و این بارهایی بودن که رسما علنا مثلا خیلی از بارهایی که توی آمریکا، کانادا یا کشورهای اروپایی وجود داره و رسما میگن که مثلا اینجا ما گی بار، گی کلاب or whatever، اینجوری تبلیغ نمیکرد که این بارها مخصوص افراد همجنسگرا، مخصوص جامعه LGBT و کویر. اما بین آدم‌ها کاملا این بارها معروف بودن، بین مخصوصا جامعه همجنسگراها، که میدونستن این بارا مثلا پاتوق افراد کویره. Bars were located safe zones until they weren't. علاوه بر این پلیس متوجه شد که همه قربانی ها از یه سایت دوستیابی محبوب به اسم Purple Boys استفاده می‌کردن. اما یه چیز قطعی بود، هیچ کدوم از این مردا به صورت علنی اعلام نکرده بودن که ما همجنسگرا هستیم. هیچ کدومشون مدل پوشششون، نحوه صحبتشون، رفتارشون مثلا توی فضای مجازی، میدونید هیچ جا هیچ وقت اعلام نکرده بودن که ما گرایش جنسیمون چیزی به جز استریت بودنه. همیشه این گرایش جنسی رو پنهان کرده بودن و خانواده و دوستاشون اینطوری بودن که، یعنی حتی خیلی از همکاراشون اینجوری بودن که اصلا ما خبر نداشتیم این مردا دارن توی دنیاهای مختلف مخفی زندگی میکنن. دایره تمام دوستاشون آدمهای استریت بودن. خب این یعنی پلیس وقتی میخواست سرنخ جمع کنه، وقتی میخواست با اطرافیان قربانی‌ها صحبت کنه، باید حسابی حواسش رو جمع میکرد، چون این موضوع بسیار حساس بود توی جامعه و ممکن بود باعث افشای چیزهایی بشه که خانواده این افراد ازش خبر نداشتن و یا دوست نداشتن افشا بشه. و خب این داره کار پلیس رو خیلی سخت میکنه دیگه. از طرف دیگه جامعه همجنسگرای پکن زیاد مایل نبود با پلیس همکاری کنه. تراست ایشو داشتن، به پلیس اعتماد نداشتن. یعنی اینجوری بودن که بعضیا که اصلا به پلیس اعتماد نداشتن، بی‌اعتماد بودن، بعضیای دیگه هم نمیخواستن رازهای زندگیشون برملا بشه و به دردسر بیفتن و برای همین ترجیح میدادن اصلا با پلیس صحبت نکنن. حالتی که your case your problem. حالا میخوام اینو براتون بگم. درسته که همجنسگرایی هیچ وقت توی چین رسما غیر قانونی اعلام نشده، اما یه قانونی توی چین وجود داره به اسم یومنگ که ترجمهش معادل دقیق فارسیش نمیدونم، مثلا یه چیز شبیه اوباشگری میشه.
و طبق این قانون یومنگ یا همون اوباشگری باعث میشد این قانون که همجنسگراها خیلی راحت به جرم‌های مختلف بازداشت شن. Law really said vibes are illegal now. این قانون توی سال 1979 تصویب شد و یک قانون بسیار کلی بود، یعنی هر چیزی میتونست شاملش باشه. در واقع با هر چیزی که حال میکردن توی اخلاق اجتماعی جا میدادنش و هر چیزی که خارج از این اخلاق اجتماعی بود میشد قانون یومنگ، میشد انجام ندادن قانون، میشد زیر پا گذاشتن قانون. چقدر بدمزه است این آب میوه. میدین طعم چی میده؟ طعم شربت سینه میده. مثلا چه چیزایی؟ مثلا به وجود آوردن دعوا یا تحریک کردن آدم‌ها برای دعوا راه افتادن، برهم زدن نظم عمومی، روابط نامشروع و هر چیز دیگه‌ای. میدونید لانگ استوری شورت بذارید بهتون بگم، تو ایران چطوری آدم میگوزه این حکومت اسلامی مثلا میگه که آی این کارت غیر قانونی بود، این کارت بر خلاف فلان بود. چی هم همینطوری. نحوه اجرای این قانون هم کاملا به عهده اداره پلیس هر منطقه بود و خودشون تصمیم میگرفتن که چه چیزی رو برخلاف اخلاق اجتماعی حساب کنن و چه چیزی برخلاف اخلاق اجتماعی نیست و اوکیه. Imagine getting arrested for existing. مثلا یه زوج که بدون ازدواج توی یه هتل اتاق میگرفتن ممکن بود به جرم یومنگ بازداشت بشن. اگه کسی طبق این قانون بازداشت میشد معمولاً به سنگین ترین شکل ممکن مجازاتش میکردن، چون این قانون توی یه برنامه دولتی به اسم یندا یا اصطلاح فارسیش میشه مثلا مبارزه سخت به شدت استفاده میشد. حالا داستان یندا چیه؟ یندا یه سری کمپین بود که پلیس توی کل کشور اجرا میکرد تا با جرم و جنایت مبارزه کنه، ولی خیلی وقتا از این قانون سوء استفاده میکردن. چرا؟ تا آمار دستگیریاشون رو ببرن بالا و خودشون رو پلیس‌های موفقی نشون بدن. یه جورایی مسابقه غیر رسمی بین اداره‌های پلیس بود که کی بیشتر مجرم دستگیر میکنه و چیز خر طلایی رو بهش کادو میدادن. برای همین خیلی از دستگیر شده ها رو توی دادگاه‌های عمومی و جلوی مردم محاکمه می‌کردن تا حسابی تحقیر بشن و بقیه مردم هم بترسن. بچه‌ها چقدر دارم یاد حکومت اسلامی دیکتاتور حاکم بر ایران میافتم. یعنی اصلا اینجوری هم که وای اینا برای شما قانونه، برای ما خاطره است، یا شاید هم ترس، واقعا نمیدونم بهش چی میشه گفت. یعنی قشنگ اینجا که داشتم اسکریپت رو مینوشتم حالتی بودم که این که ایرانه، این هم که ایرانه، اینجا هم که ایرانه. و خلاصه خمینی گوز به قبرت بباره، ریدی تو کشور. حالا بین این اداره های پلیسی که گفتیم خودشون هر جوری حال کنن آدم ها رو دستگیر میکنن و خیلی هم تلاش دارن که الکی آدم ها رو دستگیر کنن که بگن آمار سالو کردن پرونده های ما زیاده و ما خیلی پلیس های اکتیوی هستیم، خیلی از اداره های پلیس همجنسگرایی رو دلیل کافی برای بازداشت کردن آدم ها میدونستن. میگفتن که این تحت قانون یومنگ، یعنی این که شما همجنسگرا هستید برخلاف اخلاق اجتماعی یا به قولی همون مثلا زنا محسوب میشه. نمیدونم واقعا معادل فارسیش چی میشه، ولی پوینتمو گرفتین. یعنی هر کسی که توی یه رابطه همجنسگرایانه بود همیشه باید توی زندگیش خطر دستگیری رو حس میکرد توی چین. اما بالاخره توی سال 1997 بعد از کلی اعتراض و پرونده‌های مشکوکی که نشون میداد پلیس داشت از این قانون سوء استفاده میکرد و مردم رو الکی بازداشت میکردن و توی بازداشتگاه نگه میداشتن، دولت تصمیم گرفت این قانون رو حذف کنه. اما آیا این قانون کاملا حذف شده؟ نه خیر، همچنان داره اجرا میشه. یه ذره شکل و شمایلش تغییر کرده. بعد از اینکه قانون یومنگو توی چین لغو کردن، جامعه همجنسگرایان هنوزم اعتمادی به پلیس نداشتن. ولی خب الان توی این خط زمانی که ما توی کیس هستیم اوضاع کمی فرق کرده. حالا توی کمتر از 2 ماه پلیس چندین قربانی دیده و مطمئنه که یه نفر داره تو جامعه کویر پکن لرکینگ میکنه، قربانی پیدا میکنه و بعدش اونا رو به طور وحشیانه‌ای به قتل میرسونه. Like goes full psycho. برای همین پلیس شروع کرد به جستجو توی فعالیت‌های آنلاین قربانی‌ها و خیلی زود فهمیدن که حداقل 2 نفر از این مردها قبل از مرگشون با یک شخص دیگه‌ای با یک اکانتی یه جا چت کرده بودن و قرار گذاشته بودن. ولی مشکل اینجا بود که اون فرد هیچ اطلاعات شخصی از خودش نداده بود. ولی با بررسی‌های بیشتر پلیس متوجه شد که 4 تا از قربانی‌ها همدیگر رو میشناختن. برای همین تمرکزشون رو گذاشتن روی ارتباط این آدم‌ها
دایره دوستاشون، جاهایی که میرفتن، به خصوص اون بارهای همجنسگرانه‌ای که پاتوقشون بود و خیلی رفت و آمد داشتن. مشکل اینجا بود که بیشتر افراد حاضر نبودن با پلیس همکاری کنن چون نمیخواستن گرایش جنسیشون فاش بشه. خیلیاشون حتی ازدواج کرده بودن، یه زندگی دوگانه‌ای داشتن، یه زندگی پنهانی توی بارهای همجنسگراها و یه زندگی خانوادگی توی خونه با همسر و بچه. اما پلیس مدام تکرار میکرد که این یه قاتل سریالیه، ممکنه نفر بعدی خودتون باشید، خواهشاً با ما همکاری کنید. با این حال کارشون خیلی سخت بود. یعنی مردم اینجوری بودن که اوکی، ما حاضریم شکار این قاتل سریالی بشیم، حاضریم بمیریم، حاضریم به بدترین شکل بهمون حمله بشه، مورد حمله چاقو قرار بگیریم، حاضریم اندام جنسیمون بریده بشه، ولی پلیس نیاد وسط. به پلیس اعتماد نکنیم، اطلاعاتی به پلیس ندیم. بالاخره تو اوایل اپریل چندین نفر یه اسم مشترک رو به پلیس دادن. یه مرد به اسم لی یی جیانگ، یه مرد 24 ساله اهل یه شهر دیگه که سال 2000 برای تحصیل توی رشته کامپیوتر به پکن اومده بود، ولی بعد از 2 سال از دانشگاه انصراف داده بود و توی یه شرکت بیمه مشغول به کار شده بود. پلیس آدرس محل زندگیش رو در میاره، میره به ساختمونی که لی یی جیانگ توش زندگی میکرد و یک مرد قد بلند و لاغری رو میبینه که داشت سگش رو نزدیک آپارتمان بیرون میگردون، برای واکینگ برده بود و اون مرد به محض اینکه نیروهای پلیس رو میبینه خیلی آروم بهشون نزدیک میشه، خیلی آروم دستاشو میگیره بالا. میدونید حالتی که انگار منتظر پلیس بود، حالتی که منتظره که دستگیر بشه و بعد با یه صدای بسیار خونسرد و ریلکس میگه فکر کنم دنبال من میگردین. Like, good morning officers. I think you're looking for me. He really walked out like, anyway, it's me. Hi. پلیس خیلی شاک بود. اصلا انتظار نداشت انقدر راحت مثل آب خوردن قاتل رو پیدا کنه و دستگیرش کنه. و خب با همون شاکی که داشتن و هنوز نمیتونستن باور کنن میبرنش برای بازجویی. وقتی تو اتاق بازجویی نشسته بود ذره استرس نداشت و خیلی ریلکس، انگار که داره یه فیلم سینمایی تعریف میکنه. به قتل‌های شیشگانه اعتراف کرد. اما چیزی که بازجوهاش رو خیلی شاک کرد دلیلی بود که برای قتل‌ها آورده بود. پلیس با توجه به خشونتی که توی قتل‌ها دیده بود، خشونتی که تو قتل‌ها به کار رفته بود، فکر می‌کرد که قاتل یه آدمیه، یک مردیه در واقع که از همجنسگراها متنفره. شاید به خاطر اینکه خودش فهمیده همجنسگراه و نمیخواد این موضوع رو قبول کنه، به خاطر نفرتش از این موضوع که فهمیده خودش همجنسگراست و نمیخواد اکسپتش کنه، داره همجنسگراها رو میکشه. میدونید الگوی قتلی که ما خیلی تو قاتل‌های سریالی دیدیم، قاتل‌های سریالی که همجنسگرا هستن، حالا all around the world، منظورم فقط چین نیست، و گرایش جنسیشون رو مخفی میکنن و در عین اینکه خودشون همجنسگرا هستن متنفر هم هستن از اینکه ما چرا همجنسگراییم. پلیس هم تصورش راجع به این آدم این بود، اما داستانی که لی جیانگ تعریف کرد حتی از اینم داستان رو ترسناکتر کرد برای پلیسا. چرا؟ به خاطر اینکه گفت 4 تا از این قتل‌ها فقط و فقط به خاطر این انجام شده که من قصد انتقام رو داشتم ازشون. انتقام از قربانی هایی که چند ماه قبل یک بلایی سر این آدم آورده بودن. He said, y'all thought I hated them. Nah, they started it. همه چیز از نوامبر 2002 شروع شد. لی جیانگ بعد از بریکاپ با دوست پسرش توی نوامبر سال 2002 میره به یک بار همجنسگراها توی پکن. توی اون بار با 4 تا مرد آشنا میشه. این 4 تا مرد میان سمتش، خیلی باهاش گرم میگیرن، براش نوشیدنی میخرن، شروع میکنن با همه دور هم نوشیدنی خوردن. بعد از کلی مشروب جیانگو دعوت میکنن به آپارتمان یکی از همون 4 تا و خب جیانگ هم این دعوت رو قبول میکنه. بچه‌ها اسمش لی یی جیانگه و ذره تلفظ لی یی جیانگ سخته باشه، شاید یه جایی بگم جیانگ. خلاصه میرن آپارتمان یکی از اونا. توی اون آپارتمان هم شروع میکنن به یک عالمه نوشیدنی خوردن تا اینکه جیانگ احساس کرد که دیگه نمیتونه بیدار بمونه. خیلی خوابش میاد، خیلی خوابالو شده و از حال میره. وقتی که به هوش اومد خودش رو کاملا برهنه دید که از یک لوله گرمایشی آویزون شده بود و اون 4 نفری که فکر میکرد دوستهای جدید منن، فکر میکرد آدمهای مورد اعتمادی هستن و من باهاشون اومدم تو خونه، جلوش وایساده بودن و داشتن با صدای بلند به وضعیتی که داره، به اون سیچویشنی که داخلش هست میخندیدن. اما کابوس واقعی تازه شروع شده بود. اون 4 تا مرد شروع کردن به شکنجش. با شلاق به بدنش ضربه میزدن. انقدر ضربه هاشون با شلاق محکم بود و این شلاق کلفتی بود که کاملا یه قسمت هایی از پوستش باز شده بود. زخم های عمیق رو بدنش به وجود اومده بود و خونریزی شدید داشت. سیگار روشن کردن، کشیدن
میکشیدن، بعد رو بدنش خاموش میکردن، شمع روشن کردن. این چی میگن، قنبلک شمع اسمش چیه؟ آب میشه به فارسی چی میگیم؟ اشک شمع، نمیدونم یادم رفت. آره خلاصه شمع میریختن رو بدنش و با شمع داغ میسوزوندنش و بعد با انواع و اقسام وسایل بهش تجاوز کردن. انواع و اقسام وسایل یعنی چی؟ یعنی یه سریاش لوازم مخصوص بزرگسالان بود، سکس تویز بود، یه سریاش اصلا اسباب بازی جنسی نبود و لوازم رندومی بود که اونجا وجود داشت و با اونا بهش تجاوز کردن. تمام مدت داشتن تحقیرش میکردن. مثلا بهش میگفتن که باید مثل سگ واق واق کنی و ما رو بیشتر سرگرم کنی. بعد از ساعتها شکنجه، وقتی دیگه ازش خسته شدن، یکی یکی خودشون بهش تجاوز کردن. یعنی تا اینجا داشتن با لوازم بهش تجاوز میکردن دیگه، خودشون بهش تجاوز کردن تا اینکه بالاخره خوابشون برد و اون توی یک وضعیت وحشتناک، خونالود و شخصیتی نابود شده، بدنی نابود شده روی زمین رها کردن. جیانگ از درد نمیتونست تکون بخوره. یک مقدار صبر میکنه، وایساد تا این متجاوزین کاملا خوابشون سنگین بشه و دیگه بیدار نشن. بعد با هر زجر و سختی که بود تونست خودش رو آزاد کنه. خیلی آروم لباساشو برداشت، لباساشو پوشید. خیلی سخت بود، سعی میکرد نفساشو کنترل کنه که صدای نالش این آدم‌ها رو بیدار نکنه، چون میدونید بدنش کاملا پر از زخم بود و خونریزی‌های شدید داشت. برای همین ممکن بود موقع لباس پوشیدن ممکنه که نه دردش میگرفت و خب امکان داشت که فریاد بزنه، داد بزنه، ولی اینطوری بود که جلوی دهنشو گرفته بود صدا در نیاد که فقط از این آپارتمان جهنمی فرار کنی. فرار میکنه، میره خونه خودش. اما وقتی به خونه برگشت دیگه اون آدم سابق نبود. برای چندین و چند ساعت نان استاپ گریه میکنه، گریه‌ای که اصلا دست خودش نبود، ولی اشکاش فقط به خاطر دردهای بدنش نبود، یک خشم عمیق توی وجودش شعله ور شده بود. بعد از چند ساعت گریه بلند میشه، یکم فکر میکنه و تصمیم میگیره که دیگه قرار نیست قربانی باشم. اون شب انتقام براش یک تصمیم نبود، یک سرنوشت بود. قسم خورد که یکی یکی اون 4 نفر رو پیدا میکنه و کاری میکنه که اونا هم همون وحشتی رو تجربه کنن که این آدم حس کرده، ولی با این تفاوت که بهشون هیچ رحمی نمیخواد نشون بده. حالا الان داستان براتون بیشتر باز شد، درسته که برای چی اینقدرها اتفاق افتاده و داستان از چه قرار بوده. حالا باز ما اینجا میخوایم پاز کنیم و برگردیم به دوران کودکی لی جیانگ و ببینیم که تو دوران بچگیش چطوری بود. جیانگ توی دوران کودکیش یه زندگی نسبتاً آرومی داشت، ولی همه چیز از وقتی که مجبور شد برگرده پیش خانواده‌اش توی چیلیانگ تبدیل به جهنم شد. مادرش یه بیماری روانی داشت که هیچ وقت نتونسته بودن تشخیص درستی براش بدن و هیچ سیستم درمانی هم وجود نداشت که بتونه بهش کمک کنه. توی اون دوران مشکلات روانی یا نادیده گرفته می‌شدن یا مردم به طب سنتی چینی پناه می‌بردن و معتقد بودن که این مشکلات به خاطر عدم تعادل انرژی بدنه، که خب طب سنتی هم نتونست به بیماری روانی مادرش کمک کنه. و جیانگ خیلی زود فهمید که هیچ دارویی نمیتونه خشونتی رو که مادرش هر روز داره سرش میاره متوقف کنه. حالا از این خشم، از این بیماری روانی که مادرش داشت بیشتر میخوام براتون بگم. مادرش بدون هیچ دلیل خشمگین میشد. یه عصبانیت بی حد و مرزی داشت که هیچ کنترلی روش نداشت. ما تو پرونده‌های جنایی از کنترل خشم و آدم‌های خشمگین، آدم‌هایی با انگریشوز زیاد صحبت کردیم، ولی مادرش واقعا میتونم بگم تا اینجا نکست لوله. و بعد شما یه پرانتز باز کنم، خواهش میکنم نیاید کامنت بذارید که وای مادرش چرا اینجوری بود، چرا اونجوری بود. این آدم بیماری روانی داشت. و همونطوری که یک نفر وقتی سرما میخوره، وقتی مثلا سرطان میگیره، وقتی یک مشکل کلیوی میگیره، دست خودش نیست و برای ما عادیه که طرف فیزیکش به مشکل خورده و نمیریم سرزنشش کنیم، بیماری روانی هم دست خود آدما نیست. و باور کنید وقتی راجع به بیماری‌های روانی میایید کامنت میذارید و طرف رو تحقیر میکنید، من واقعا چندشم میشه همچین کامنتایی رو میخونم. البته تعدادشون خیلی کمه همچین کامنتایی و واقعا فکر میکنم از نادانی و ناآگاهیه، ولی خب لازم دونستم این موضوع رو بگم. حالا دوباره برگردیم به اینکه داشتم براتون مثال میزدم مادرش چه مدلی عصبانی میشد. ببینید در حدی که جیانگ شبا از ترس نمیتونست بخوابه. چرا؟ چون خیلی از شبا وقت و بی وقت مادرش میومد سراغش، از تخت میکشیدش بیرون، روی زمین پرتش میکرد و یا به شدت کتکش میزد و یا سعی میکرد که خفش کنه. و اینا در حالیه که جیانگ یک کودکه و باز دوباره در حالیه که مادرش واقعا رفتارش دست خودش نیست. یعنی مادرش تو اون عالمی که داشت فکر میکرد داره کار درست رو انجام میده و فقط موقعی نجات پیدا میکرد که پدرش به سرعت خودش
خودش رو میرسوند، مداخله میکرد، مادرش رو یعنی همسرش رو در واقع از جیانگ جدا میکرد و خب این بچه شانس میآورد و نمیمرد. اما خب پدرش هم قرار نیست همیشه حامیش بمونه و از یه جایی به بعد زیر فشار زندگی و بیماری که همسرش داشت و نتونسته بودن درمانش کنن له میشه و کاملا میشکنه. به الکل پناه میبره. صبح تا شب، شب تا صبح درانک بود و تبدیل میشه به یک مرد همیشه مست بسیار پرخاشگر که خودش هم به مرور شروع میکنه جیانگ رو کتک زدن، جیانگ رو آزار دادن، جیانگ رو اذیت کردن و حتی یه جایی حالتی که مادرت حق داشت میخواست اون شب خفت کنه. مادرت حق داره که سرت داد میزنه. جیانگ که توی یک خونه پر از ترس و خشونت بزرگ شده بود خیلی زود فهمید که هیچ کس در این دنیا قرار نیست بیاد نجاتش بده. حتی یه وقتا مادر و پدرش سوای این که حالا مدام به اون زور میگفتن و خشونت نشون میدادن، با هم دیگه هم دعوا میکردن و اینجوری بود که واقعا وسط یک جهنمی گیر کرده بود. بعضی وقتا برای نجات مادرش از چنگ پدرش مجبور میشد چاقو دستش بگیره و پدرش رو تهدید کنه که دست از سر مامان بردار، مثلا داری اذیتش میکنی، داری کتکش میزنی. ولی خب همین باعث میشد که خودش قربانی مشتای پدرش بشه. و یک کودکیه که نه مادرش براش پناهه و نه پدرش. مادر و پدرش چیزی به جز 2 تا هیولا نیستن تو زندگیش. مدرسه تنها جایی بود که حس میکرد میتونه برای چند ساعت از این کابوس فرار کنه. اما مدرسه هم خیلی زود تبدیل شد به یه جایی که دیگه آنکامفتبلش میکرد و توش یک سر تحقیر میشد. توی های اسکول عاشق یکی از همکلاسیای پسرش شد و فکر میکرد که اون هم بهش همین حس رو داره. رفت جلو، بهش اعتراف کرد، گفتش که من خیلی به تو علاقه دارم و خیلی خورد تو ذوقش، چون اون آدم نه تنها ردش کرد بلکه دستشو برد بالا، یه دونه هم محکم خوابون تو گوشش. بعد بهش لقب تحقیرآمیز داد و هر شروع کرد خندیدن. این موضوع رو رفت به بقیه گفت. بقیه بچه‌ها از اون روز به بعد بهش لقب خواجه میدادن و میدونید هوموفوبیک اسلرز میکردن. کل مدرسه فهمیده بودن که جیانگ علاقه داره به همجنس خودش و این شده بود سوژه تمسخر کردنشون. تنها جایی یعنی مدرسه که براش حالت پناهگاه شده بود الان تبدیل شد به جایی که دیگه حتی بیشتر از خونه بدش می اومد ازش. اما نمیخواست فقط بشینه و تحمل کنه. 10 روز بعد همون پسر رو تعقیب کرد. منتظر یه لحظه‌ای شد که تنها باشه. بعد با یه چاقو بهش حمله کرد. ضربه پشت ضربه تا جایی که دید بدن اون پسر بی حرکت مونده. بیش از 20 تا ضربه به بدن این پسر وارد کرده بود و بعدش انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. راهشو کشید و رفت. وقتی پلیس اومد و شروع کرد به تحقیق کردن راجع به این قتل، همکلاسی‌ها گفتن که این 2 نفر با هم یه مشاجره‌ای داشتن و خب این باعث شد که جیانگ بشه مظنون اصلی پلیس. پلیس باهاش صحبت میکنه، بازجویی انجام میدن. اما موقع بازجویی جیانگ هیچ استرسی از خودش نشون نداد. بسیار طبیعی حرف زد، بسیار قشنگ نقش بازی کرد. کاملا آروم بود، بدون ترس، بدون هیچ لرزش صدایی. حتی پلیس میره از بقیه معلم‌ها و دانش آموزها راجع به شخصیت این آدم و رفتارش توی مدرسه میپرسه و همه بلا استثنا میگن که این آدم یه پسر بچه خیلی ساکت و باهوشه، همیشه دور از دردسره. ما اصلا فکر نمی‌کنیم اون بخواد قاتل باشه. حالا صرفاً تصادفی قبل از اینکه این آدم به قتل برسه این 2 نفرم با هم یه بحثی داشتن و اینجوری میشه که پلیس بیخیال جیانگ میشه. جیانگی که اولین قتلش رو توی 15 سالگی انجام داده. جیانگ هر کاری کرد تا از اون زندگی نکبتباری که توی چانگجی گیر افتاده بود خلاص بشه. با تمام توانش درس خوند چون تنها راه نجاتش دانشگاه رفتن بود. میخواست قبول بشه، از اون شهر لعنتی فرار کنه و برگرده به تنها جایی که توی زندگیش یه ذره احساس خوشبختی کرده بود، یعنی پکن. اما هنوز تا اون روزا راه زیادی مونده بود و اون شهر توی همون مدت کوتاه هم قصد داشت براش جهنم بسازه. یه شب وقتی داشت از مدرسه برمیگشت خونه، یه آقای مسنی جلوشو گرفت، شروع کرد به چیت چت باش گرم گرفت و یه گفتگوی کوتاهی رو انداخت و دعوتش کرد که میای خونمون که مثلا با هم شام بخوریم. من شام درست کردم تنها هم و بیا پیش من. اوکی، من شاید توی زندگیم به یه خرس اعتماد کنم، شاید که نه 100% اعتماد میکنم، اما به یک آقای مسنی که یهو توی خیابون بدون هیچ شناختی میاد میگه چطوری، چه خبر، شروع میکنه اسمال تاک انجام دادن و بعد منو دعوت میکنه به خونش برای شام، هرگز اعتماد نمیکنم. خرس که جای خود داره، به تمساح، به ببر، به شیر، به مار، به عقرب، به
دونه دونه حیوان‌هایی که به اصطلاح میگن وحشی اعتماد میکنن، ولی به یک پیرمرد ناشناسی که اومده توی یک کوچه خلوت و داره آدمو به شام توی خونش دعوت میکنه هیچ وقت اعتماد نمیکنم. اما خب ما فراموش نکنیم جیانگ یک پسریه که درست تربیت نشده، نتونسته درست و غلط رو از هم تشخیص بده. مادر و پدری بالا سرش نبوده و تنها چیزی که از خانواده‌اش دیده زور و عصبانیت و خشم و کتک خوردن بوده. مادر و پدرش هرگز براش وقت نذاشتن که بگن چی خطرناکه، چی رد فلگه و چی نیست. جیانگ فقط دنبال ذره‌ای محبت بود، محبتی که هیچ وقت از سمت هیچ کس تو زندگیش دریافت نکرده بود و شاید هم برای همین وقتی دید اون مرد داره بهش مهربونی نشون میده، داره دعوتش میکنه به خونش، میگه بیا بهت شام میدم، داره بهش میخنده، داره نوازشش میکنه، خیلی به چشمش اومد و قبول کرد. اما این تصمیم ساده یکی از تاریک‌ترین کابوس‌های زندگیش شد. اون شب جیانگ قربانی یه تجاوز شد، ولی مثل همیشه سکوت کرد، به کسی چیزی نگفت. شیمی که جامعه به فرد قربانی بیشتر میده تا شخص متجاوز. همه خشم و دردی که توی قلبش بود رو همونجا دفن کرد و به جاش یک آتش بیرحمانه برای انتقام اومد توی وجودش. از اون روز به بعد شروع میکنه هر جا که میره با خودش چاقو حمل میکرد، به امید اینکه یه روز دوباره اون پیرمرد رو ببینه و همون بلایی که اون سرش آورده بود و اینم سرش بیاره، حالا مثلا با چند تا ضربه چاقو. بارها از اون مسیر رد شد، اما سرنوشت کار دیگه‌ای براش انجام داد و دیگه اون مرد رو توی اون مسیر ندید که ندید. تنها چیزی که براش مونده بود آرزوی فرار بود. میدونست که دیگه جاش توی این شهر نیست. دیگه الان حتی به خیابونا هم اعتماد نداره. میدونید یه پسری که نه تو خونه آرامش داره، امنیت داره، نه تو مدرسه و نه به خیابونها اعتماد داره، کجا بره پس؟ تمام زومش رو میذاره روی درس خوندن و بالاخره سال آخر دبیرستان نمره‌های کافی رو به دست میاره برای اینکه بتونه توی آزمون ورودی دانشگاه قبول شه. فقط چند روز بعد به سرعت یه بلیت خروج از اون شهر رو میگیره و سال 2000 وارد دانشگاه فناوری پکن میشه و توی رشته علوم کامپیوتر مشغول به تحصیل میشه. حالا دیگه زندگیش بالاخره داشت وارد یه مسیر عادی میشد. انگار بعد از مدت‌ها تونسته بود یه جرعه آرامش بچشه، احساس امنیت، احساس شادی، چیزایی که آخرین بار توی دوران کودکیش وقتی با عمش زندگی میکرد و به پکن اومده بود و خیلی سنش کم بود تجربه کرده بود. از همون اول جیانگ تونسته بود تاثیر خیلی خوبی روی همکلاسیاش توی دانشگاه بذاره و خیلی زود دوست پیدا کرد. هم اتاقیاش توی خوابگاه میگفتن که پسر بسیار خوش برخوردیه، اجتماعی و شوخ طبع، خوش تیپ، خوشگل پسره. حتی کسایی که دوستاش هم نبودن، مثلا اساتیدش بودن یا حالا جزء پرسنل دانشگاه بودن یا حالا دورا دور میشناختنش، میگفتن که خیلی آدم مهربونیه و راحت میتونیم باهاش ارتباط برقرار کنیم. اما یه چیزی توی رفتارش همیشه مرموز بود برای بقیه. اونم این که هیچ وقت در رابطه با زادگاهش، در رابطه با گذشتش، در رابطه با خانواده‌اش حرف نمیزد. فقط یه بار یکی از همکلاسی‌هاش شنیده بود، یه جا تو صحبتاش اشاره کرده بود به یک دعوایی که توی دوران مدرسه‌اش کرده بود. بقیه میدونستن که یه چیز یا چیزهایی توی گذشتش هست که نمیخواد بهش فکر کنه، اما اینجوری نبودن که شک کرده باشن و میگفتن خب احتمالاً این آدم گذشته خوبی نداشته و برای اینکه اون گذشته بد رو بذاره کنار پا شده اومده تو این شهر. حالا ما هم هی بخوایم دیگین کنیم، مثلا بگیم بگو اوی تو مامانت کی بود، بابا چی بود، کودکی چطوری بود، ولش کن دیگه، دوست نداره بگه، ما به پرایوسیش احترام میذاریم. یکی از چیزایی که راجع به شخصیتش جالبه بهتون بگم، آشپزی فوق‌العاده‌اش بود. بسیار آشپز ماهر بود، با اینکه سنش الان تو این خط زمانی که ما هستیم سن زیادی نیست، سن کمیه، اما هم اتاقیاش عاشق دستپختش بودن. هر وقت برای هر کسی غذا درست میکرد همه تحت تاثیر قرار میگرفتن. خودش هم عاشق آشپزی بود و همیشه میگفت آشپزی یه جور آرامش برای من داره. سال اول دانشگاه همه چیز عالی بود، اما با شروع سال دوم دانشگاه اوضاع خانواده‌اش خیلی به هم ریخت. پدر و مادرش دیگه نمیتونستن هزینه‌های دانشگاهش رو تامین کنن و برای همین مجبور شد یه کار نیمه وقت توی یکی از برنچ‌های KFC توی پکن بگیره. صبح قبل از کلاس کار میکرد، شبا هم بعد از درس میرفت سر کار. دوستاش خیلی نگرانش بودن که اینقدر خودش رو تحت فشار گذاشته، ولی یه چیزی که به چشمشون میومد این بود که همیشه لباسهای خیلی خوش استایل و لاکچری و گرون قیمت میپوشید. برای همین فکر میکردن که دلیل کار زیادش اینه که دوست داره این لایف استایل رو حفظ کنه.
تجربه تلخی که توی مدرسه براش اتفاق افتاده بود باعث شده بود که تراست ایشو داشته باشه و سالها سعی کرده بود احساساتش رو پنهان کنه. حالا احساساتش به هر چی، به آدم‌ها، به اشیا، به حیوانات، به هر چی. اما دوستای نزدیکش توی دانشگاه کم کم متوجه شده بودن که گرایش جنسی جیانگ فرق میکنه و استریت نیست و گیه. جیانگ اوایل خیلی استرس داشت که اگر این موضوع رو به دوستان بگم ممکنه اون اتفاقی که توی دوران کودکی برام افتاده هم اینجا بیفته، شروع کنن منو بولی کردن، بهم لقبای بد بدن، منو مسخره کنن و دانشگاه هم دیگه برای من محیط امنی نباشه. اما بالاخره دلو میزنه به دریا. بالاخره یه روز راز خودش رو با دوستاش در میون میذاره، به چند نفرشون میگه که ببینید من گرایشم شماها فرق میکنه و من گی هستم. و برخلاف تصورش که منتظر بود الان همه انگشتشون رو بگیرن سمتش شروع کنن بهش خندیدن و بولی کردن و whatever چیزایی که ما تا اینجا گفتیم، دوستاش هیچ ریاکشن بدی نشون نمیدن. این موضوع چیزی از جذابیت شخصیتی و رفتاریش کم نکرد. حتی از نظر ظاهری هم خیلی برای دوستاش جذاب بود. قدش بلند بود، اندام متناسبی داشت، استایلش همیشه جذاب بود، شخصیتش بسیار اجتماعی بود. حتی زنا هم زیاد سمتش میرفتن. یه زنی که کلی خواهان داشت، کلی به قولی مثلا اون زمان بیشتر خواستگار داشت. شما در جامعه سنتی صحبت می‌کنیم که خیلی زنها توی اون زمان اینطوری نبودن که دوست دختر دوست پسری باشن و بیشتر خواستگار داشتن که ازدواج کنن و این زن هم تعداد خواستگارهاش زیاد بود برای اینکه حالا مثلا یکیشون رو انتخاب کنه و وارد زندگی مشترک بشه. و این زن علاقه خیلی زیادی به جیانگ پیدا کرده بود، خیلی خیلی زیاد. مدام میمد دم خوابگاه دنبال جیانگ، میخواست باش بره این ور اون ور، براش هدیه میفرستاد، سعی میکرد توجه جیانگ رو به خودش جلب کنه. و خب اوایل برای بقیه خیلی عجیب بود که چرا جیانگ به این زنه اینقدر بی‌توجهه، بابا ما همه خدامونه، این یه نیم نگاهی به ما بندازه و داره برات کادو میخره و تو اینجوری هستی که اصلا برات مهم نیست. اما وقتی فهمیدن که این آدم اصلا گرایش جنسیش فرق میکنه و به هم جنس خودش علاقه داره، از جنس مخالفش از نظر جنسی خوشش نمیاد و هیچ کششی نداره، براشون دیگه میدونید عادی شد، رفتارش قابل توجیه بود. خب الان جیانگ توی کدوم خط زمانیه؟ توی اون خط زمانی است که سالهایی که پسر تنها و شکسته‌ای بود توی چانگجی اینا رو همه رو گذاشته کنار و تبدیل شده به یک دانشجوی اجتماعی و پر انرژی. کجا؟ توی پکن که خیلی ها آرزو داشتن بتونن توی پکن زندگی کنن. حالا کم کم داشت بیشتر به خودش و زندگیش اعتماد میکرد. این بار وقتی گرایش جنسیش رو گفته بود دوستاش مسخرش نکرده بودن. حتی یک بار توی دانشگاه یکی از هم دانشگاهیاش به حالت مثلا نصف شوخی نصف تحقیر ازش میپرسه که گیی؟ یعنی یه کاری میکنه بعد در جواب اون کار میگه که یعنی چی، مثلا گیی؟ دیدید این شوخیای احمقانه بعضیا میکنن. و جیانگ دیگه انقدر اعتماد به نفسش بالا رفته بود و محیط امنی رو احساس میکرد که برمیگرده میگه آره گیم و طرف ساکت میشه، دهنشو میبنده و اینجوری که اوکی من برم درمو بذارم. این بار دیگه نه توهینی بود، نه قضاوتی، نه تحقیری. دوستاش همون جوری که بود پذیرفته بودنش بدون اینکه ازش توقع داشته باشن چیز خاصی باید درون تو تغییر کنه. و این تفاوت بزرگ باعث شد که برای اولین بار یک حس امنیت خیلی عالی رو حس کنه. پکن یه شهر مدرن و بزرگ بود، جایی که آدمای مختلفی رو توی خودش جا داده بود. درسته که هنوزم همجنسگرایی یه تابو محسوب میشد و خیلی از نسل‌های قدیمی‌تر همجنسگرایی رو یک بیماری روانی میدونستن، اما یه دنیای زیرزمینی توی این شهر جریان داشت که برای امثال جیانگ مثل پناهگاه بود. توی کافه ها، توی بارها، کلاب ها و حتی حموم‌های عمومی یه جامعه مخفی وجود داشت که بهش حس تعلق پیدا کرده بود جیانگ. حتی بعضیا شماره تلفن یا آیدی سوشال میدیاشون رو روی دیوارهای سرویس‌های بهداشتی می‌نوشتن، جایی که نمی‌خواستن خیلی آشکارا کسی ببینه و حالا هویت و همه چیشون مشخص شه، اما اینطوری میتونستن با کسی که مثل خودشون یک گرایشی داره ارتباط بگیرن. علاوه بر این دنیای مدرن و تکنولوژی هم داره همونطور پیشرفت میکنه. اپلیکیشن‌های چینی و سایت‌های دوستیابی مخصوص جامعه گی و یا کلاب‌های معروف مثل همون کلابی که ما اوایل پرونده ازش صحبت کردیم، کلاب پرپل بوی، راهی بود برای اینکه آدم‌ها بتونن افراد هم مسیر هم خط خودشون رو پیدا کنن. و جیانگ هم با این دنیا آشنا شده. برای اولین بار توی زندگیش احساس میکنه یه جایی هست که میتونه بدون ترس خود واقعیش باشه. توی شب‌های پکن با اون زندگی که همیشه آرزوشو داشت روبرو شده بود. نورهای نئونی، میوزیک‌هایی که از کلاب‌های مختلف داشت پخش میشد، خنده‌های
آدم‌هایی که مثل خودش بودن، آزاد بودن، رها بودن، بدون ترس از اینکه یه نفر الان میاد و جاج میکنتشون. و تو بیانست زندگی بود که برای جیانگ حتی تصورش هم سخت بود. یعنی واقعا ته رویاهاش شاید به این زندگی فکر میکرد. الان دیگه تقریبا هر شب بیرون میرفت، رستوران‌ها و کلاب‌های مختلف رو امتحان میکرد، کلاب هایی که مخصوص جامعه خودش، جامعه کویره، و برای اولین بار حس کرد که من به این شهر تعلق دارم، من بالاخره به یه جا تعلق دارم. توی همین شبا با یک مردی به اسم تنگمو آشنا میشه. و یه ذره از تنگمو میخوام بهتون بگم. تنگمو یه پسر خیلی پولدار و خوشگذرون بود. میدونید از اونایی که بهشون ریچ سکند جنریشن میگن، بچه‌هایی که از پول خانواده‌شون استفاده میکردن و بدون اینکه تلاش خاصی بکنن زندگی لاکچری و بی‌دغدغه‌ای داشتن. اونایی که پدر مادرشون همه راه‌ها رو براشون باز کرده بودن و قرار بود یه روز بدون هیچ زحمتی کسب و کار خانوادگیشون رو به ارث ببرن و تا آخر عمر پولدار زندگی کنن. تنگمو یکی از همین آدما بود. توی یکی از همین کلابای شبانه شهر با جیانگ آشنا شد و خیلی زود رابطه‌شون جدی‌تر شد. زندگی کنار تنگمو یک اکسپریانس کاملا متفاوت بود. به جیانگ گفت نیازی نیست نگران پول باشی، چون من خودم همه جوره حمایتت میکنم. و این همون لحظه ای بود که مسیر زندگی جیانگ عوض شد. برای اولین بار مزه همیشه پول داشتن، مزه استرس مالی رو نداشتن رو چشید. مزه پول زیاد، بی دغدغه بودن، پول داره بدبخت بی دغدغه. حالتی که من دیگه هر روز صبح قرار نیست پاشم برم مثل چی کار کنم، بیام درس بخونم، دوباره بعد از ظهر کار کنم و شب جنازم بره توی 4 تا کلاب حالا برقصه. پس کم کم دانشگاه براش بی اهمیت شد. درس‌ها براش خسته کننده شد و از زندگی شبانه‌ای که با تنگمو داشت ثانیه به ثانیه لذت می‌برد. الان دیگه همه چیز براش تجربهش جذابتر از قبل شده بود، تا حدی که بعد از یه مدت کلاً دانشگاهو ول کرد. تنگمو بهش گفت که من میخوام بیشتر از نظر مالی حمایتت کنم و بیا با هم یک مغازه لباس توی بازار محلی راه بندازیم. دانشگاه میخوای چیکار؟ Night left it come play baby. درسته که دانشگاهو ترک کرده بود ولی دوستاش رو فراموش نکرده بود و هر از گاهی برمیگشت تا اونا رو ببینه و دوستاش متوجه تغییرات خیلی زیادی توی ظاهر این آدم شدن. فهمیدن لباسایی که میپوشیده الان دیگه خیلی گرونتر از قبل شده، لایف استایلش بسیار لاکچری شده. حتی چقدر برای دوستاش بیشتر خرج میکرد، دعوتشون میکرد رستورانای خیلی آنچنانی و لاکچری و اصلا یک لایف استایلی داشت که دیگه هیچ شباهتی به اون پسر خجالتی سالهای اول دانشگاه نداشت. تنگمو دوست پسر پولدارش نه تنها تمام مخارجش رو به عهده میگرفت، بلکه سعی داشت بهش یاد بده چجوری توی جامعه چین به عنوان یک مرد گی زندگی کنه بدون اینکه کسی بفهمه گیه و بدون اینکه به چشم بیاد. و خب بله گفتیم چین حتی توی شهر بزرگی مثل پکن هم هنوز جای آسونی برای همجنسگراها نبود. بیشتر مردم حتی اگه خودشون گرایششون رو قبول میکردن نمیتونستن به راحتی درباره‌اش حرف بزنن. بعضی از ترس اینکه خانواده‌شون طردشون کنن مجبور بودن هویت واقعیشون رو مخفی نگه دارن. خیلی‌ها نمیتونستن به راحتی خونه یا مغازه اجاره کنن، چون صاحبخونه یا صاحب کسب و کارا اگه متوجه میشدن طرف گیه حاضر نبودن باهاشون معامله کنن. فشار ازدواج هم از طرف خانواده‌ها مشکل خیلی بزرگ بود. مادر و پدرها از بچه‌هاشون انتظار داشتن که تو باید ازدواج کنی، باید بچه دار بشی و ازدواج کردن و بچه دار شدن و صرفاً یک زندگی طبیعی میدونستن. خیلی وقتا این ازدواجا فقط از قبل توسط خانواده هاشون برنامه‌ریزی شده بود و اصلا دو طرف همدیگر رو دوست نداشتن. اما خیلی وقتا افراد همجنسگرا از خودشون هم بود که ما اینجوری ازدواج کنیم. میدونید یک کاوری میشد روی اون زندگی که داشتن. به خصوص اگر هر دو طرف همجنسگرا بودن و میخواستن به خانواده هاشون فشار نیاد. هم خانومه همجنسگرا بود هم آقاه و با هم ازدواج میکردن و در کنار هم زندگی شخصی خودشون رو هم داشتن و دهن خانواده‌هاشون رو می‌بستن. به این سبک از ازدواج‌های نمایشی که همجنسگراها می‌کردن به اصطلاح تیتی میگفتن. wife to a gay man, husband to a gay woman. اینجوری میتونستن توی جامعه یک تصویر قابل قبول‌تری از خودشون نشون بدن، در حالی که زندگی واقعیشون رو پشت درای بسته داشتن ادامه میدادن. تنگمو هم داشت اینا رو به جیانگ یاد میداد. داشت بهش میگفت اگر می‌خوای از این تبعیض‌ها در امان بمونی، اگر می‌خوای بیزنست رو بتونی ببری جلو، احترام جامعه رو داشته باشی و همچنان همجنسگرا هم بمونی، باید یک دختری پیدا کنی بیاری توی جمع دوستات و به عنوان دوست دخترت معرفیش کنی. جامعه باید تو رو با یه زن دیگه ببینه. اولاش جیانگ شاک شد از این
آیدیا و اینجوری بود که نه من اینو اصلا قبول ندارم، این برای من غیر قابل باوره، آخه چرا چه مشکلی داره. اما یه ذره که بیشتر رفت جلو دید آره اگر این کارو بکنه توی چین زندگی واقعا براش راحت تره و باید یک نقاب بسازه. پس با یک دختری که توی بازار لباس کار میکرد، همون بازار لباسی که گفتیم یک کسب و کاری با دوست پسرش رو انداخته بود، وارد رابطه ساختگی شد. این دختر اوایل نمیدونست که این رابطه یه چیز نمایشیه، اما کم کم یک اتفاقی بینشون افتاد که باعث شد جیان دیگه نتونه این دروغو ادامه بده. بریم سراغ یک شبی که این دو نفر با هم بودن و قرار بود که یک رابطه جنسی با هم دیگه داشته باشن. توی این رابطه جنسی قرار بود پوزیشنی که هستن جیانگ زیر باشه و این خانم بیاد روش. خب این کارو میکنه، این خانم میاد روی جیانگ قرار میگیره و وزن بدنش رو میندازه روی بدن جیانگ و همون لحظه فقط و فقط یه چیز توی ذهن جیانگ قفل شد. همه خاطرات بچگیش، همه خاطرات بدش از مادرش که با یک عالمه خشم و بدون هیچ دلیلی میومد میگرفتش، تلاش میکرد روش بیفته و خفش کنه، اینا اومد جلوی چشش. یه لحظه احساس کرد دیگه نمیتونه نفس بکشه، انگار که دوباره برگشته بود به همون دوران بچگی. توی یه واکنش غیر ارادی اون دختر رو با تمام قدرتش پرت کرد اونور و بلند شد. به نفس افتاده بود، دستاش یخ زده بود، میلرزید، کل بدنش یخ کرده بود و یک حمله عصبی شدید بهش دست داده بود. گیج شده بود، نمیتونست تشخیص بده که الان من توی گذشته‌ام یا توی حال. Like trauma said fight not flirt. دختر خیلی شاک شده بود، نمیدونست چی شده، چه اتفاقی افتاده و جیانگ بدون اینکه هیچ توضیحی بده لباساشو به سمتش پرت کرد و با فریاد و صدای بلند بهش گفت که از خونه برو بیرون. چند ساعت که از این اتفاق گذشت سعی کرد که ازش عذرخواهی کنه و بهش توضیح بده که من یک شوک عصبی بهم دست داد و قصد بدی، یعنی با تو مشکلی ندارم. اما خب اصلا براش تعریف نکرد که من تو دوران بچگی همچین اتفاقایی برام افتاده و برای همین انقدر حالم بد شد. اون خانومم قبول میکنه و تلاش میکنن که به رابطه‌شون ادامه بدن، اما چیزی این وسط، یعنی حسی توی جیانگ عوض نشده بود. هر بار که میخواست با این خانم ارتباط جنسی برقرار کنه اون حس ترس و وحشت میومد سراغش و نمیتونست فراموش کنه. میدونید حتی اگر از نظر بقیه یک مرد موفق و خوش لباس و اجتماعی به نظر می اومد، اما گذشته‌اش همچنان دست از سرش بر نداشته بود. Like you can dress up the pain, but it still works with you. حالا رابطه‌اش با تنگمو در چه حاله؟ خب ما گفتیم تنگمو از اون بچه پولداراییه که داره با پول خانواده‌اش زندگی میکنه و هیچ وقت برای پول به دست آوردن زحمتی نکشیده و به هیچ چیز جدی پایبند نیست توی زندگیش. لانگ استوری شورت، سبک زندگی پلی بوی توری داشت. جیانگ فکر میکرد توی یک رابطه بسیار جدیه، ولی تنگمو اصلا این دیدگاهو نداشت و همچین فکری نمیکرد راجع به رابطه‌شون. یعنی اینجوری بود که تو هم یکی از هزاران دوست پسر من هستی که تو زندگیم اومدی و میخوای بری. خیلی زود حوصله‌اش از جیانگ سر رفت و رفت سراغ یه نفر دیگه. الان جیانگ فهمیده که تایمو دیگه براشش ارزشی قائل نیست و تمام مدت فقط براش یک سرگرمی بوده و خب طبیعتاً از نظر احساسی خیلی به هم ریخته. فراموش نکنیم که تایمو اولین تجربه عاطفی واقعی جیانگ بود. اینجا بود که رفتارش عوض شد. شروع کرد به مدام مشروب خوردن. هر شب میرفت بارهای مخصوص افراد همجنسگرا. تبدیل شده بود به یک آدم عصبی، افسرده، خشمگین و درست توی همین خط زمانی بود که با اون 4 تا متجاوز آشنا میشه. همونایی که توی اون شب وحشتناک زندگیش رو برای همیشه تغییر دادن و باعث شدن که این آدم تصمیم به انتقام بگیره. خب ما داستان رو کجا پاس زدیم؟ همونجا که گفتیم چه بلایی سر جیانگ اون 4 نفر آوردن دیگه. یه فلش بک زدیم به بچگیش، به کودکیش، تا دوران جوونیش و تا اون شبی که آشنا شده. دوباره برگردیم به همون جایی که پاس زده بودیم. بعد از اتفاق اون شب جیانگ حالا فقط و فقط یه هدف داشت، یه چیزی که بهش قدرت میداد، یه چیزی که باعث میشد حس کنه دیگه اون قربانی ساکت و بی‌دفاع نیست، دیگه اون پسر بچه‌ای که توی کوچه یه پیرمرد اومده و بهش گفته بیا بریم بهت شام بدم و بعد بهش تجاوز کرده نیست. اجازه نمیدم این 4 نفر هم همین جوری با این کاری که با من کردن راحت زندگیشون رو ادامه بدن. توی ذهنش فقط یه چیز میچرخید: انتقام. اون میخواست همون دردی رو که اون 4 نفر بهش داده بودن چند برابر به خودشون برگردونه، بدون هیچ ترحمی، همونطور که 9 سال پیش با هم کلاسیش کرده بود. و ما بریم سراغ این که چجوری این آدم‌ها رو پیدا میکنه و چه بلاهایی سرشون میاره. بریم سراغ اولین هدفش. جیانگ میره توی یک
کافه اینترنتی میشینه و داشت توی یک سایتی الکی میچرخید، حالت تایم پاس. میدونست که اینجا پاتوق یکی از همون متجاوزاشه، مثل یه شکارچی که منتظر یک لحظه مناسبی بود تا بتونه که حمله کنه. و اتفاقا بعد از چند ساعت یکی از همون 4 نفر پاشو میذاره توی اون کافه. یه ذره با کامپیوتر کار میکنه، اسمش وانگ بود. بعد از چند دقیقه کار کردن با کامپیوتر خسته میشه از جاش و بلند میشه بره دستشویی. این لحظه ای بود که جیانگ منتظرش بود. سری میره جای این آدم میشینه، به سایت نگاه میکنه، یوزرنیم این آدم رو توی اون سایتی که بود در میاره و چند روز بعد که وانگ اصلا نمیدونست چه خطری داره تهدیدش میکنه، یه درخواست دوستی توی یه دونه سایتی که مخصوص پیدا کردن دوست‌ها، سایت‌های مخصوص همجنسگراها بود، دریافت میکنه. یه پروفایل ناشناس اما با یک اسم آشنا. شروع کردن با هم به چت کردن، حرفای عادی مثل 2 نفری که خیلی نرمال دارن با هم حرف میزنن و هر دوشون دنبال یه نایت اوت هستن. جیانگ بهش پیشنهاد داد که من تقریبا هولوش مثلا $96 به دلار بخوام بگم، بهت $96 میدم، به واحد پول خود چین، اسم واحد پولشون یادم رفت، بهت $96 میدم که یک شب رو با هم بگذرونیم. همون قیمتی که این مرد عادت داشت از بقیه بگیره. در واقع این آقا توی این سایت فقط دنبال پیدا کردن مثلا رابطه عاشقانه نبود، بیشتر دنبال پیدا کردن رابطه جنسی در ازای پول بود و جیانگ هم همین پیشنهادو بهش میده. همه چیز داره خیلی عادی جلو میره، مثل یک معامله کاملا معمولی، معامله‌ای که این آدم بارها انجام داده. وانگ اصلا شک نکرده به هیچی. قرارشون هم توی خونه وانگ گذاشتن، جایی که کسی مزاحمشون نشه. روز قرار میرسه، وانگ اون شب در رو باز میکنه و به محض اینکه قیافه جیانگو میبینه یه لحظه خشکش میزنه سر جاش. خب قیافه‌شو یادش بود دیگه. قبل از اینکه بخواد چیزی بگه یا هر ریاکشنی نشون بده، جیانگ سریع لبخند مصنوعی زد، شروع کرد فیلم بازی کردن و بهش گفت ببین، از دفعه قبل خیلی خوشم اومد. دلم میخواست دوباره یه چیز مشابه رو تجربه کنم، برای همین اومدم سراغت. وانگ هنوز کم شک داشت، یه ذره مکث کرد، اما بعد آروم شد و راهو براش باز کرد که جیانگ بیاد داخل. جیانگ اول همه پولشو بهش داد، همه چیز هم طبق برنامه بود. وانگ شروع کرد لباساشو درآوردن، اما همون لحظه‌ای که پشتشو کرد، جیانگ بهش حمله کرد. چاقو رو چند بار توی کمرش فرو کرد. بدون لحظه‌ای تردید کردن. وانگ روی زمین افتاد، خونش همه جا پخش شده بود، اما هنوز زنده بود. جیانگ همون لحظه چاقو رو گذاشت زمین، به بدن نیمه جون وانگ نگاه کرد و با یک لبخند سردی گفت حالا نوبت توئه که درد واقعی رو حس کنی. کار اصلی تازه شروع شده بود. جیانگ بدن نیمه جون وانگ رو روی زمین کشید. وانگ وحشت کرده بود، داشت التماس میکرد، اما هیچ ترحمی توی رفتار جیانگ وجود نداشت. بعد بدون هیچ عجله‌ای شروع کرد بدن وانگ رو تیکه تیکه کردن. وقتی که خسته شد از تیکه تیکه کردن بدنش، به اون چیزی که تو بدنش باقی مونده بود و از همون ناراحت بود نگاه کرد، یعنی اندام جنسیش رو هم برید، برداشت، با یک آرامشی رفت سمت پنجره، به بیرون نگاه کرد و گفت که میخوام ببینم سگای ولگرد چقدر میخوان ازت استقبال کنن وانگ. و اندام جنسی و قسمت‌هایی از بدنش رو که بریده بود از پنجره پرت کرد پایین توی همون سطل زباله و آشغال‌هایی که کنار کوچه بود و ما عقب‌تر ازش صحبت کردیم. بعد اون پولی هم که بهش داده بود و برداشت پرت کرد روی بدن خونیش، روی خون‌هایی که روی زمین ریخته بود و گفت اینم پولت. و توی این خط زمانی وانگ از دنیا رفته. جیانگ هم خیلی ریلکس از آپارتمانش خارج میشه. هدف بعدی خیلی زودتر از اون چیزی که فکرشو می‌کرد و براش برنامه ریخته بود خودش پیدا شد. چند روز بعد توی یه کلاب شبونه‌ای وقتی داشت دنبال یه نفر دوم میگشت، لیو رو دید. با هم چشم تو چشم شدن. لیو اومد بره، اما جیانگ رفت سمتش، دوباره با یه لبخند مصنوعی، با یه حالتی که حس اطمینان و امنیت رو برای طرف به وجود بیاره. دستشو میگیره و بهش میگه تو که هنوز از دفعه قبل نمیخوای فرار کنی، درسته؟ میدونید یه حالتی که یعنی مثلا من خوشم اومده، اون تجاوزی که من کردین اشکالی نداشت، برای من لذت بخش بود و من میخوام دوباره برام اینو تکرار کنی. درسته اینجا خیلی ریلکس و با لبخند و یه حس امنیت داره به طرف اینو میگه، ولی من یاد این صحنه‌های فیلم‌های ترسناک افتادم که شخصیت ترسناک میره جلوی چشای خاصی داره و میگه میسمی. لیو رو مطمئن میکنه که ببین من هیچ کینه‌ای توی کارم نیست، من اتفاقا خیلی از اون شب خوشم اومد، خیلی لذت بردم. و بعد از یکم صحبت کردن
لیو پیشنهاد داد که باشه اوکی بریم خونه ما و یه شب سرگرم کننده با هم داشته باشیم. مخصوصا این که لیام اشاره کرده بود من نظر وضع مالیم خوب نیست و این پیشنهاد دقیقاً همون چیزی بود که جیانگ دنبالش میگشت. یعنی گفت من انقدر از این تجربه لذت بردم که حاضرم براش بهت پول پرداخت کنم. این آدم هم خب وضع مالیش خوب نیست دیگه، میگه اوکی چرا که نه، هم اشغال میکنیم هم پول میگیریم. با آپارتمان لیو رسیدن و جیانگ گفتش که اون دفعه من بسته شده بودم، بذار این بار من تو رو ببندم و ببینم چه حالی داره. و لیو هم قبول کرد، حالتی که انگار این ایده براش هیجان انگیزم هست. وایس داداش حالا هیجان انگیزتر هم میشه. قرار شنبولو به باد بدی خبر نداری. به محض اینکه دست و پاهای لیو رو میبنده یه دونه گگ میذاره توی دهنش و تا اینجا لیو فکر میکرد که اوکی این گگ هم بخشی از رول پلی و حالا بازیامونه. اما این شروع کارهای جیانگ بود که انتقامهاش رو انجام بده. دقیقاً همون کارهایی که اون شب سرش اومده بود رو روی لیو پیاده کرد. با شلاق افتاد به جونش، سیگار رو روشن کرد روی پوستش خاموش کرد، با چاقو روی بدنش رو یک عالمه خط انداخت، زخمای عمیق به وجود آورد و این کاراش ساعتها طول کشید، یعنی چیز چند دقیقه‌ای نبود. لیو خیلی تقلا می‌کرد، سعی می‌کرد فریاد بزنه ولی اون گگی که توی دهنش بود نمیذاشت که صدای فریادش به گوش بقیه و همسایه‌ها برسه. بعد از انجام شکنجه‌ها در حالی که لیو هم هنوز زنده بود، اندام جنسیشو برید، نگهش داشت جلوی صورتش و مجبورش کرد برای چندین و چند دقیقه زل بزنه به اندام جنسی خودش. درد و وحشت توی چشمای لیو موج میزد و واقعا هم وحشتناکه دیگه شما به اندام جنسی بریده شده خودت نگاه کنی در حالی که دستات بسته است. بار اول جیانگ خیلی با استرس و سریع شروع کرد ضربه زدن به قربانی اگر خاطرتون باشه، اما الان داشت دیگه لذت می‌برد، داشت بازی می‌کرد با قربانی. بعد خیلی آروم میره پشت سرش و با دقت گلوی لیو رو میبره. کار این قربانی هم تموم شد و الان میخواد بره دنبال هدف بعدیش، قربانی بعدی. این بار نوبت لوین بود. همون روشی که قبلا استفاده کرده بود این بارم جواب داد. لوین داشت توی کافه با کامپیوتر کار میکرد، سیستم رو ول میکنه، میره دستشویی، جیانگ میاد، یوزرنیمش رو برمیداره و بعد چند روز بعد با همین اطلاعات پیداش میکنه. اسم یوزرنیمش هم یوزرنیم لوین، پسر خوشتیپ با پاهای زیبا بود و خب این خیلی عالی بود دیگه، میتونست اینجوری، یعنی دیتیلز بیشتری داشت که بره جلو و موقعشو بزنه. براش پیام فرستاد، شروع کرده که باش صحبت کردن، لاس زدن و قرارشون رو با هم تعیین کردن. لوین هم مثل قربانی های دیگه فکر می‌کرد یه شب خیلی عادی در پیش داره، اما به محض اینکه در آپارتمانشو بست جیان بهش حمله کرد. این بار دیگه حتی جیانگ وای نساد که مثلا حالا یه ذره فیلم بازی کنه و 4 تا دست و پایی ببنده و اصلا قربانی بفهمه چی شده، چه اتفاقی داره میفته. همون لحظه که در بسته شد چاقو رو از جیبش بیرون آورد، حمله کرد بهش و بارها چاقو رو فرو کرد تو کمرش. وقتی که دید طرف دیگه نفس نمیکشه، همون کاری که با قربانی‌های قبلی کرده بود و انجام داد. اندام جنسیشو برید و این همون قربانیه که تلاش کرد سرش رو از بدنش جدا کنه، اما کمی بعد از تقلا کردن منصرف شد و کلاً کرایم سین رو ترک کرد. حالا فقط 1 نفر مونده بود. گفتیم 4 نفر بودن دیگه، 3 تاشون که دیگه به قتل رسیده بودن. کسی که جیانگ فکر میکرد مغز متفکر کابوس اون شبش بود، آقایی به اسم جینگای. بالاخره یه شب توی یک باری که مخصوص همجنسگرایان بود جینگای رو میبینه. توی ذهنش مونده بود که اون شب جینگای کسی بود که به بقیه دستور میداد چه بلایی سرش بیارن، کسی که همه چیز زیر سر اون بود. جینگای هم سری شناختش، اما مثل بقیه قربانی‌ها جیانگ با چند تا حرف نرم و چند تا بهونه ساده هر تردیدی رو از بین برد. گفت که ببین من دنبال پول درآوردنم، دوست دارم بیشتر در مورد باندیج و اینا یاد بگیرم و از اون شب خیلی خوشم اومده بود. جینگای هم که از ایدیای تسلط داشتن خوشش اومده بود، پیشنهادش رو قبول کرد و قرار شد که برن خونش و راهنماییش کنه که چطوری باید باندیج رو انجام بدن. اما به محض اینکه میرسن خونه جینگای و جینگای کاملا بی‌دفاع شد، جیانگ نقابش رو برداشت. دیگه جای بازی نبود. جینگای بدون معطلی مجبورش کرد که اعتراف کن که اون شب توی اون آپارتمان شماها به من مشروب ندادین، شماها به من یه چیزی داده بودین، دراگ کرده بودین منو که من بیهوش کنین. و خب الان نوبت انتقام بود. شروع کرد به شکنجه جینگای، دقیقاً همون کارهایی که اون شب با خودش کرده بودن، با این تفاوت که این بار جیانگ بالا دسته، جیانگ داره این آدم رو شکنجه میده. و درست مثل بقیه قربانی‌ها قبل از اینکه جینگای از دنیا بره، قبل از مرگش آخرین چیزی که دید اندام جنسیش بود که از بدنش جدا شده
و جلوی صورتش گرفته شده و باید چند دقیقه بهش خیره شه. و این کدوم قربانیه؟ همون قربانی که جسدش چندین و چند روز در حالی که دست و پاش بسته شده بود وسط خونه رها شده بود، پوسیده بود و مادرش میاد جسدش رو پیدا میکنه. قربانیه که ما باهاش کیس رو شروع کردیم. جینگای الان هر 4 نفر رو به قتل رسونده و انتقامش رو از هر 4 تاشون گرفته. فکر میکرد بعد از این انتقام بالاخره اون حس خشم و حقارتی که توی وجودش به وجود اومده بود خاموش میشه. اما اشتباه میکرد. الان یک حس قدرتی از این قتل ها گرفته بود و اون حسی که از قبل داشت تغییر کرده بود ولی تبدیل شده بود به یک چیز قوی‌تر، یک چیز قوی‌تر از انتقام. ترس از اینکه خودش روزی دوباره یک قربانی باشه جای خودش رو داده بود به لذتی عجیب از شکنجه کسایی که توی دستش بودن و بی‌دفاع بودن. دیگه نمیتونست متوقف شه. اما خب حالا دیگه هدفی نداشت برای انتقام. 4 نفر بهش تجاوز کرده بودن، هر 4 تا رو به قتل رسونده بود. پس تصمیم گرفت به صورت رندوم قربانیاشو انتخاب کنه. با توجه به اینکه توی این خط زمانی پلیس متوجه این قتل‌های سریالی شده و بارهای همجنسگرایان رو زیر نظر داره، میدونست که دیگه اونجاها نمیتونه فعالیت کنه و باید میرفت دنبال آدم‌هایی، در واقع جاهای دیگه‌ای که مردهای همجنسگرا توی اونجاها حضور دارن و از اونجاها قربانیاش رو برداره. چند روز بعد از قتل جینگای رفته بود توی دستشوی عمومی وایساده بود، منتظر یه کسی بود که بیاد بهش یک پیشنهاد رابطه جنسی بده، چون مثلا توی اون دستشوی عمومیه نزدیک اون پارک پاتوق بود و خیلی عادی بود این موضوع. یه آقای میاد توی دستشویی که ما اسم واقعیش رو هم نداریم و با اسم مستعار جن میشناسیمش. همون اشتباهی رو کرد که جیانگ انتظارش رو داشت. شروع میکنه باهاش حرف زدن، بهش پیشنهاد رابطه جنسی میده، جیانگ هم قبول میکنه. میرن با هم کنار یه رودخونه یونگ دینگ که باز ما اول پرونده بهش اشاره کردیم، اما بلا فاصله بهش حمله کرد. بارها و بارها با چاقو بهش ضربه زد، طوری که کالبد شکافی بعداً نشون داد که خیلی از زخما بعد از مرگ وارد شده بودن. یعنی میزان خشم و عصبانیت جیانگ رو ببینید چقدر زیاد بود. اما این بار دیگه جسد قربانی رو تیکه تیکه نکرد. همین که مطمئن شده بود مرده و خشم شدیدش رو با چاقو سرش خالی کرده بود، محل رو ترک کرد. تو این خط زمانی هم پلیس متوجه شده که این قتل ها همه به هم کانکته، ولی خب به خاطر این موضوع همجنسگرا بودن و چیزهایی که عقب‌تر هم گفتیم اطلاعات خیلی کاملی نداشتن. چند روز بعد یه مرد دیگه توی همون دستشویی مورد حمله قرار گرفت، اما با این تفاوت که این بار تونست فرار کنه. و چرا همون موقع پلیس راجع به این حمله چیزی نفهمید؟ به خاطر اینکه این آقا از ترس بی‌آبرو شدن موضوع رو نرفته بود به پلیس گزارش بده. شاید اگر همون روز میرفت گزارش میداد، قتل بعدی هیچ وقت اتفاق نمیافتاد. حالا قتل بعدی کدومه؟ که در واقع آخرین قتل هم هست، توی یه پارکی نزدیک همون رودخونه اتفاق میافته و این بار دیگه هیچ ارتباطی حتی بین قربانی و جیانگ وجود نداشت. یعنی ببینید باز قربانی قبلی و رفته بود ذره با هم یه اسمال تاکی داشتن که مثلا میای با هم رابطه جنسی برقرار کنیم و حالا که طرف قبول کرده بود جیانگ بهش حمله کرده بود. اما این بار کوچکترین ارتباطی هم بین جیانگ و ویکتیمش صورت نمیگیره. یه آقایی بود که فقط توی مکان اشتباه و زمان اشتباه حضور داشت. جیانگی که الان فقط به حس قدرت وابسته شده و دیگه اون داستان انتقام کاملا رفته کنار و یک آقایی که کنار اون رودخونه وایساده و داره از منظر لذت میبره، بی خبر از همه جا. جیانگ با چاقو بهش حمله میکنه، بارها بهش ضربه میزنه و کنارش وای میسه، مطمئن میشه که آخرین نفسهاش رو این آدم کشیده و مرده. ولی خب توی این قتل هم نه شکنجه‌ای در کار بود، نه قطع عضو، نه تحقیر، یعنی فقط قتل انجام داد. ما داریم جیانگ رو میبینیم که انگار یک چیزی کاملا توی وجودش تغییر کرده. میفهمه بعد از آخرین قتلی که انجام داد دیگه نمیتونه جلوی خودش رو بگیره، دیگه هیچ کنترلی روی خودش نداره. اون حس قدرتی که از شکنجه قربانی‌هاش با بهانه انتقام گرفته بود الان براش اعتیادآور شده بود. الان میدونست که همزمان هم پلیس داره بهش نزدیک میشه و از اون طرف نمیتونه جلوی خودش رو بگیره. یک فشار روحی روانی زیادی روش بود، یک حس نفرتی داشت از مردهایی که هم بهشون میتونست گرایش داشته باشه، هم ازشون متنفر بود، چون میدونست هر لحظه این مردها ممکنه تبدیل به یک هیولا بشن. به علاوه اینکه یک ترس بزرگی هم از دستگیری داشت دیگه. میدونست که من تا ابد نمیتونم راه برم و مردها رو بکشم و هیچ کس هم به من نزدیک نشه.
برای همین من دیگه نمیتونم ادامه بدم. و ما میرسیم به همون روز دستگیریش که داشت سگش رو توی محله راه میبرد میگردوند، پلیس ها رو از دور میبینه، متوجه میشه که این پلیس ها شاید مسئول بررسی پرونده های قتل باشن، که البته حدسش هم درست بود دیگه. پلیس رفته بود جلو که اصلا با این آدم صحبت کنه، میدونید نمیخواست دستگیرش کنه به خاطر اینکه خب مدرکی بر علیهش نداشتن، فقط یک اسمی شنیده بودن. اما این آدم خودش رو لو داد بدون اینکه بخواد تایم ویست کنه، بخواد با اینا چندین ساعت صحبت کنه حالا آیا بهش مشکوک بشن یا نشن. خیلی آروم رفت جلو، نزدیک شد، دستاشو برد بالا و خیلی خونسرد گفت فکر کنم دنبال من میگردی. میدونید اینطوری بود که دیگه این آخرا حتی قتل هم براش فان نبود. رفت جلو به پلیس گفت فقط Let's wrap this shit up. وقتی بالاخره دستگیر شد توی بازجویی بدون هیچ مقاومتی همه چیزو تعریف کرد. خودش میدونست که دیگه نمیتونه جلوی خودشو بگیره و دیر یا زود پلیس بهش میرسه. پس قبل از اینکه آدمهای بیشتری رو بکشه بهتره که به پلیس اعتراف کنه، یعنی خودش رو تسلیم پلیس کرده بود. و خب وقتی که همه چیزو برای پلیس تعریف کرد، پلیس ها واقعا تعجب کرده بودن. نه فقط تعداد قتلاش بلکه انگیزه‌ای که توی وجودش موج میزد. وقتی ازش پرسیدن که چرا این کارا رو کردی، گفت من عاشق مردا بودم اما کم کم به این نتیجه رسیدم که ازشون متنفرم. حتی خودشو با شخصیت یه فیلمی که توی سال 2001 ساخته شده بود و اسمش لاو بود مقایسه میکنه. داستان غمناکی درباره یه دانشجوی فقیر و یک مرد ثروتمندی که اهل پکن بود. و بعد تو صحبتاش میگه فقط من یه تفاوتی با اون فیلم دارم، اون طرف توی غمش غرق شد اما من تصمیم گرفتم انتقام بگیرم. جیانگ هیچ پشیمونی بابت کارهایی که کرده بود نشون نداد، بابت قتل‌هایی که انجام داده بود اصلاً متاسف نبود. باور داشت که قربانی‌های من کاملاً مستحق سرنوشتی که نصیبشون شده بودن. و حتی تو اون خط زمانی یک لحظه هم به این فکر نکرده بود که بره پیش پلیس و در رابطه با اون تعرضی که بهش شده بود گزارش بده. یعنی این چیزی که پلیسا بهش میگن درسته تو قربانی بودی ولی میتونستی بیای به ما بگی. و جیانگ اینجوری بود که نه بابا، نه من اتفاقا به شماها نمیتونستم بگم. میگه من بهترین کارو کردم، اون 4 نفر رو کشتم، با بهترین روش کشتم و اگر باز هم به عقب برگردم این کار رو انجام میدم. مجازاتی که اونا میخواستن در نهایت بگیرن چی بود؟ چند سال بیافتن زندان و من مجازاتی رو بهشون دادم که خیلی بیشتر از زندان لایقش بودن. ولی گفت در رابطه با بقیه قتل‌هایی که انجام دادم یه ذره دودلم و خب فکر میکنم که کار درستی نکردم. برسیم به 28 اپریل سال 2004 که جیانگ توی دادگاه حاضر میشه تا حکم نهاییش رو بشنوه. حکمی هم که بهش دادن طبیعتاً حکم اعدام بود و خودش هم هیچ اعتراض و تجدید نظری روی این حکم نمیزنه. میگه که من هیچ اعتراضی به این حکم اعدام ندارم. وقتی قاضی حکم اعدام رو بهش میده، میدونید به قاضی چی میگه؟ میگه ممنونم. کمی قبل از اینکه حکم اعدامش رو اجرا کنن، مادر و پدرش از چانگجی اومدن که برای آخرین بار ببیننش و این اولین باری بود که از زمانی که از شهرشون اومده بود به پکن داشت مادر و پدرش رو ملاقات میکرد. مادرش همچنان با اون بیماری روانی داشت دست و پنجه نرم میکرد، خیلی حالش بد بود، حتی الان وضعیتش خیلی بدتر هم شده بود و تمام مدتی که اونجا بود به خاطر قرص‌های خاصی که مصرف کرده بود اصلا یه حالت ثابتی نداشت، اصلا زمان و مکان رو نمیدونست. این دیدارش با خانواده‌اش هم خیلی برای من نمیدونم یه حس بد و سنگینی داشت. ذره ناراحت شدم. میدونید طرفدار اعدام میشه و حتی حال مادر و پدرش هم توی وضعیت خیلی بدی و خوب نیست. خیلی بینشون سکوت برقرار بود. نمیدونست باید چی بگه به خانواده‌اش. حرفی نداشت خیلی با این خانواده بزنه. فقط به پدرش میگه که خواهش میکنم دیگه مامانو بیشتر از این کتک نزن، حواست به مامان باشه. مادرش هم که گفتیم مثلا نمیفهمید که کجاست و تو چه موقعیتی است و نمیدونست چی داره اتفاق میفته به خاطر قرص هایی که خورده بود. جیانگ بهش میگه که نگران نباش، اومدی اینجا منو ببینی به خاطر اینکه من فعلا تا چندین وقت نمیتونم، تا چندین سال ببینمت، چون دارم برای ادامه تحصیل به خارج از کشور میرم و گفتم امروز برای آخرین بار ببینمت. یعنی مادرش اصلا تو باغ نبود، اصلا نمیدونست که بچه‌ش چه کارایی کرده و حالا میخواد اعدام شه و بهش همچین دروغی گفته. توی 20 آگوست سال 2004 جیانگ به جرم 7 قتل عمد اعدام شد. بعد از اجرای حکم خبرنگارا رفتن سراغ همکلاسی‌های قدیمیش
و همشون اینطوری بودن که فکشون افتاده بود زمین. نمیتونستن باور کنن اون آدمی که ما میشناختیم توی چین مرتکب همچین قتل هایی شده. میگفتن جیانگ یه پسر باهوش و اجتماعی و خوشتیپ و خوش برخورد بود. جیانگ همیشه با همه رفتار خیلی خوبی داشت. هیچ وقت ما رفتارهای منفی یا ضد اجتماعی از این آدم ندیدیم و ما با این آدم زندگی میکردیم. ما هم اتاقیش بودیم، ما خوابگاهمون یکی بود. مگه میشه این آدم یک بار نشون نداده باشه؟ اگه همش آدمی بود یک بار باید یه سوتی میداد دیگه. خیلی ناراحت شده بودن از این که فهمیده بودن جیانگ گذشته به این تلخی داشته و بار به این سنگینی رو روی دوش خودش داشته میکشیده و به هیچکی نمیتونسته بگه و بعد هم در نهایت منجر به بدترین تصمیم‌های زندگی شد. میگن که ما الان فقط یه چیز توی ذهنمونه، اونم این که کاش بعد از اون اتفاق تلخ که اون 4 نفر بهش تجاوز کردن و اینقدر شکنجهش دادن میومد و با ما حرف میزد. بالاخره ما دوستاش بودیم، شاید میتونستیم بهش کمک کنیم قبل از اینکه تبدیل بشه به یک هیولایی که فقط و فقط باید حکم اعدام رو بهش بدن. و این بود از پرونده تلخ و ناراحت کننده و عجیب و نمیدونم چیزها، لقب‌های زیادی میشه بهش داد، از لی جیانگ. و الان وقت چیه؟ الان وقت غیبته. الان وقت اینه که دیگه این آخر پرونده، اونهایی که دیگه نمیخوان بیشتر از این همراه باشن و داستانو شنیدن و دیگه دوست دارن برن به سلامت، منت سر ما گذاشتید تا اینجا همراه بودید، متشکرم. و بقیه که اهل غیبتن همینجا باشن. خب بچه‌ها اول بهتون بگم که این طعم گوه میده، واقعا طعم ان میده، اصلا حالم به هم خورد، انقدرش هم خوردم. خیر سرش هم یه برند معروف آلمانیه، اسمش سخته یادم رفت ولی برند من واقعا بدمزه است. میام اسمشو الان یادم رفت، میرم نگاه میکنم بهتون میگم نخریدیش بخینو. بعد یه چیز بهتون نشون بدم بخندین. اونجایی که این طعمش خیلی بد بود و خب به آب نیاز داشتم چون گلوم خشک میشد، رفتم یه لیوان دیگه آوردم توش آبه و من تبدیل شده بودم به یک جیش گنده‌ای که دست و پا درآورده و چند بار پا شدم این وسط رکورد کردم رفتم دستشویی اومدم. حالا بریم سراغ پرونده. واقعیت موقع تحقیق و اسکریپتو که کردن و اینا راجع به این کیس حس‌های خیلی عجیبی داشتم. از اون مدل پرونده هایی که آدم نمیدونه طرف کی باید باشه. یعنی یه قاتل سریالی رو داریم که داره قتل‌های واقعا وحشتناکی انجام میده و مرتکب شده، اما وقتی میریم سراغ گذشته‌اش میبینیم خودش هم قربانی چیزهای وحشتناکی بوده. یه بچه‌ای که نه تنها توی خونه امنیت نداشته بلکه بیرون از خونه هم بهش ظلم شده بوده، بهش تجاوز شده، تو محیط مدرسه هم امنیت نداشته. خب بالاخره یه جایی باید تو این دنیا باشه یه نفر احساس امنیت کنه دیگه. حالتی که زخمایی که بقیه بهش زده بودن تبدیل شده بود به یک خشم خالص، like pure anger issues، و آخرش هم تبدیلش کرد به یک هیولا، لقبی که حالا مردم بهش داده بودن. و ریزالتش چی شد؟ اعدام. از اون طرف گذشته‌اش دردناک بود ولی خب کسی هم بهش نگفته بود که ببین تراما رو قرار نیست با مردر حل کنی. این کیس خیلی خوب داره توضیح میده، داره نشون میده که یه سری زخم‌های روانی اگر درمان نشن ممکنه به چه فاجعه‌ای توی دنیا ختم شن. یه چیزی که تمام مدت توی کاور کردن تو ذهنم بود و حالا گفتم بیام این آخرا بهتون بگم، این بود موقعی که اون 4 نفر داشتن بهش تجاوز میکردن، بهش حمله کردن، دارو بهش دادن و حالا شکنجه هایی که انجام دادن، یک لحظه هم احتمالاً به خودشون فکر نمیکردن که ما داریم امشب یک قاتل رو خلق میکنیم. البته درسته که این آدم توی 15 سالگیش هم یک قتلی انجام داده بود ولی دور شده بود. میدونید حتی با وجود اینکه دوست پسرش بهش خیانت کرد، گذاشتش کنار، یا حالا خیلی مشکلات دیگه بعدش داشت براش به وجود می اومد، برای حل هیچ کدوم از مشکلات به قتل نگاه نکرد. و شاید اگر این 4 نفر اون شب این کارو نمی‌کردن هرگز قتل دومی رو تو زندگیش انجام نمیداد. یعنی یک آدمی میشد که حالا تو 15 سالگی اشتباهی یک نفری رو به قتل رسونده بود. That's it. و اون 4 نفر انگار یه جرقه‌ای زدن تو این آدم، یک چیزی رو، یک بازی رو شروع کردن. چی میخوام بگم خیلی وقتا خیلی از رفتارهای ما یک تأثیری توی این دنیا و زندگی آدم‌های دیگه دارن که ما ازش کاملا بیخبریم. واقعیت آخره پرونده یه حسی از ترحم داشتم ولی همزمان یادمم اومدش که خب این آدم بعد از انتقام اون 4 نفر رفته و آدم‌های بیگناه هم کشته. مثل اون آقایی که کنار رود وایساده بود، اصلا نمیدونست که این آقا همجنسگرا هست یا نه. میدونی نمیذاری دلم برات بسوزه، میخواد دلم برات بسوزه ولی نمیذاری. اگه فقط همون 4 تا رو نگه داشته بودی شاید واقعا تبدیل به یک هیرو میشدی بین مردم. البته نه که بخوام بگم قتل کار خوبیه. دیدین که تو پرونده‌های جنایی آدمو چجوری از این سری چیزا داستان سازی میکنن. منظورم اونه.
ولی با اون چند تا قتل آخرت ریدی، اونم به بدترین شکل ممکن. و واقعا اینجور مواقع دوگانگی عجیبی میاد سراغم توی چنین پرونده هایی که نمیدونم باید حس دلسوزی داشته باشم یا حس انزجار. شما چی فکر میکنید اگر جیانگ بعد از اون اتفاق میرفت سراغ کمک گرفتن، حالا به دوستاش میگفت، به پلیس میگفت، سراغ مشاور میرفت، فکر میکنید که سرنوشتش فرق میکرد؟ فکر میکنید حل میشد این موضوع داخلش؟ اونم توی چین، یعنی مثلا میرفت به پلیسا میگفت 4 نفر به من تجاوز کردن، پلیس میرفت کمکش میکرد، میرفت اون 4 نفر رو پیدا میکرد، یا مثلا مردم بهش روی خوش نشون میدادن. اصلا پیش کدوم تراپیست میتونست بره بگه من همجنسگرا هستم که حالا به من تجاوز شده یا نشده؟ من فکر نمیکنم واقعا خیلی تفاوت میکردیم. این مشکل اصلی مشکل اون کشور، مشکل اون جامعه است. حتی ممکن بود پلیس ها بهش اتهام هم بزنن، به خودش بگن تو او همجنسگرایی بلا بلا بلا، یا اینکه شاید اصلا میخواستن بهش کمک کنن اما بعضی از زخما انقدر عمیقن که دیگه هیچ راه برگشتی وجود نداره براشون. به هر حال برای من کامنت بذارید نظر شما چیه؟ فکر میکنید که چه مسیری رو باید انتخاب میکرد؟ اون پیرمرده رو یادمون نره ها. ولی چه خوش شانسی تو فرار کردی از دستش. اومده بود میخواست تو رو با چاقو بکشه. آخه چی من به تو بگم آخه پدر جان؟ اون مگه هنو کار میکنه که تو رفته بودی دنبال یک کودکی میگشتی؟ شما الان باید پیاده روی کنی، شطرنج بازی کنی، به گلا آب بدی، نه که تو کوچه پس کوچه دنبال بچه‌ها و نوجوانا باشی بگی شام درست کردم بیاین خونم. اون پیرمرده رو من یادم نمیره، فکر نکنید الان ازش گذشته یه تایمی یادم رفته. راستی من توی 2-3 تا ویدیوی آخر تبخال زدم. البته فکر میکنم امروز خیلی بهتره، تو آینه نگاه کردم خیلی کوچیک‌تر شده بود و خب دیگه کارش نمیتونستم بکنم دیگه. یه سری تو بده بود اینجا کثیفه. یعنی واقعا فکر میکنید من مثلا خودمو تو آینه نگاه نمیکنم بعد میام جلو دوربین میشینم؟ با خودم فکر کردم، گفتم بذار تبخالم خوب شه. اما این تبخال زدنای منم آخه داستان داره. من خیلی کم تبخال میزنم. خب یعنی واقعا حالتی هم که نمیدونم، شاید سالی یه بار 2 بار یا حتی 2 سالی یه بار، خیلی کم تبخال میزنم. ولی وقتی میزنم مگه این لامصب خوب میشه؟ اندازه 3 تا دوره پریود میخواد همراه من باشه. برای همین گفتم اومدیم ما این تا یه هفته 10 روز دیگه هم خوب نشد، من که نمیتونم رکورد رو ول کنم که، و دیگه رکورد کردم. خلاصه خواستم بگم اگر همچین چیزایی مثلا میبینید، مرسی که اینقدر حواستون هست، ولی کثیفی نیست، اون ممکنه زخم یا تبخال باشه. دمتون گرم که اگر تا اینجا دارید صدای منو میشنوید، توی این غیبت‌های آخر پرونده هم همراه هستید. شما همونایید که من خیلی باهاتون دیگه احساس صمیمی بیش از حد دارم. اگر که کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید، خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر دوستانی دارید که فکر میکنید به محتوای جنایی علاقه دارن و براشون محتوای جنایی مناسبه و اذیت نمیشن، حتما پرونده رو، حتما چنل رو براشون ارسال کنید. از خودتون مراقبت کنین. به زودی با یه پرونده جنایی دیگه میام سراغتون. فعلا